امشب در 24 شکایت تهران از ترامپ به شورای امنیت سازمان ملل. رئیس جمهوری آمریکا در اظهاراتی تازه گفته جمهوری اسلامی وحشت زده است و به دنبال توافق. تجمع خانواده‌های زندانیان سیاسی محکوم به اعدام مقابل زندان اوین همزمان با درخواست بیش از 30 نهاد مدافع حقوق بشر بین‌المللی برای توقف احکام اعدام. گفتگوی پادشاه اردن و ترامپ درباره آینده نوار غزه همزمان با ادامه واکنش‌های جهانی. رئیس جمهوری آمریکا به حماس هم در صورت آزاد نشدن گروگان‌ها اولتیماتوم داد. و رئیس جمهوری آمریکا میگه شاید اوکراین روزی به بخشی از روسیه تبدیل بشه. به گفته ترامپ کیف باید کمک‌های قبلی واشنگتن رو جبران کنه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. معاون وزیر خارجه ایران میگه جمهوری اسلامی شکایتی رسمی علیه اظهارات اخیر دونالد ترامپ به شورای امنیت سازمان ملل ارائه کرده و این سخنان رو ناقض قوانین بین‌المللی و منشور سازمان ملل خونده. کاظم غریب‌آبادی جزئیات دقیقی از سخنان مورد اعتراض ارائه نداده، اما ترجمه بخشی از صحبت‌های ترامپ رو که در اون گفته توافق درباره مسائل غیر هسته‌ای رو به بمباران ایران ترجیح میده، ضمیمه این شکایت کرده. در همین حال رئیس جمهوری آمریکا در اظهاراتی تازه که به فاکس نیوز گفته جمهوری اسلامی به شدت نگران و وحشت زده است و به دنبال توافقی برای جلوگیری از یک حمله نظامی احتمالی. آقای ترامپ در این مصاحبه گفته سیستم دفاعی ایران تقریباً از بین رفته و این کشور در شرایط دشواری قرار داره. ترامپ تاکید کرده که ترجیح میده به جای اقدام نظامی توافقی جدید با جمهوری اسلامی حاصل بشه. آرش علایی از کنگره آمریکا و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما هستن. سمیرا، چه میگن مقامات ایرانی در سازمان ملل؟ فرداد، بر اساس گزارش‌هایی که منتشر شده، کاظم غریب‌آبادی معاون امور حقوقی وزارت خارجه جمهوری اسلامی یک شکایتنامه‌ای رو تسلیم شورای امنیت سازمان ملل متحد کرده علیه دونالد ترامپ مبنی بر استفاده از زبان تهدید. آن چیزی که در گزارش‌ها آمده ارجاعی است به این گفته‌های ترامپ که میگه یا باید این مسئله جمهوری اسلامی و بحران هسته‌ای ایران از طریق توافق حل بشه یا از طریق بمباران، و جمهوری اسلامی این صحبت‌ها رو مبنی بر تهدید گرفته، از صحبت‌های آقای ترامپ اسکرین شات گرفتن، ضمیمه شکایتشون کردن و تسلیم شورای امنیت سازمان ملل متحد هم کردن، ولی نمیدونیم که چند روز پیش این کارو کردند. اما همین چیزی که کاظم غریب‌آبادی بهش ارجاع میده تنها یک بار در صحبت‌های آقای ترامپ ما نشنیدیم. در تازه‌ترین صحبت‌هایی که آقای ترامپ با برت بیر از تلویزیون فاکس انجام داده هم صحبت مشابهی رو کرده. مشخصاً راجع به جمهوری اسلامی آقای ترامپ میگه که بسیار وحشت زده شده، مقام‌های جمهوری اسلامی بسیار در هراس و وحشت هستند و در ضعیف‌ترین حالت ممکنه‌شون قرار دارند. این وحشت و هراسی که آقای ترامپ بهش اشاره میکنه رو میشه در این 2 هفته اخیر از صحبت‌های مقام‌های مختلف جمهوری اسلامی دید، از صحبت‌های علی خامنه‌ای که چطور حرفاشو تغییر میداد، یا آقای پزشکیان که چطور یک روز بعد از امضای یادداشت ریاست جمهوری گفت ما راجع به هسته‌ای حرف میزنیم، اما بعدتر بعد از صحبت‌های علی خامنه‌ای آمد گفتش که فصل الخطاب اون بوده. این صحبت‌ها نشون دهنده این سردرگمی، این وحشت و هراس هست. آقای ترامپ میگه جمهوری اسلامی الان در ضعیف‌ترین حالت ممکنه خودش قرار داره. به سیستم پدافند هوایی جمهوری اسلامی اشاره میکنه که اسرائیل خب این سیستم رو زد، خراب کرد. آقای ترامپ میگه شاید همین الان هم اینا دنبال یک سیستم هوایی تازه باشند، ولی باید بدونند که در این شرایط که در ضعف کامل هستند ما میتونیم با هم صحبت بکنیم و به یک توافق برسیم. آقای ترامپ به دنبال این توافقه و بعد یک جمله مهمی که میگه که اون چیزی که در رابطه با ایران من میخوام یا از طریق بمباران حل میشه یا از طریق یک تکه کاغذ. این رو به روشنی و به وضوح داره آقای ترامپ بهش اشاره میکنه. اون ضعفی هم که آقای ترامپ بهش اشاره کرده، مسائل اقتصادی ایران، از جمله گذشته حالا از اون سیستم دفاع هوایی، گذشته از مسئله حزب الله، از نیابتی‌های ایران. اگر در داخل خود مملکت نگاه کنیم، بحث اقتصادی هم داریم میبینیم که اینجا در رسانه‌ها واکنش داشته، راجع به
راجبش صحبت کردند. نیوزویک راجبش نوشته بحث اقتصادی ایران، کاهش ارزش ریال از روز جمعه تا امروز که سه‌شنبه 6% ارزش ریال کاهش پیدا کرده. بحران برق همین الان در برخی از نقاط تهران بی‌برقی گزارش شده. شعارهای مردم مثلا در منطقه سهروردی همین دقایقی پیش گزارش شده و این شعارها رو میشه پیوند زد به حرکت‌های مدنی مردم، به جنبش‌های مدنی ایران. همه اینها رو فرداد میشه در یک کاسه دید که در رسانه‌های ایالات متحده هم همین کارو دارن میکنن. یعنی راجع به مسائل اقتصادی صحبت کردند و بعد در جای دیگه مثل فارین پالیسی اومدن نوشتن که همین جنبش‌های مدنی در داخل ایران، اعتراضات که زنده است، که پویاست، آقای ترامپ میتونه بیاد از اینها استفاده کنه در اون توافقی که میخواد با جمهوری اسلامی انجام بده، بیاره اینا رو جزء اون مفاد توافق، پشت مردم ایران بیسته، حمایت بکنه از صدای مردم ایران، جمهوری اسلامی رو مجبور بکنه تا 54 تا زندانی سیاسی که در معرض اعدام هستن اونها رو اعدام نکنه و این صدا رو آقای ترامپ بشنوه و ازش حمایت بکنه. آرش، کنگره الان کجای این ماجرا ایستاده؟ ببینید، من دقایق پیش با چند تا از سناتورهای جمهوری خواه صحبت کردم. اینم بگم تلاش کردم به دموکرات ها نزدیک بشم. امروز اینقدر داستان‌های مختلف در کنگره هست و الان آقای ترامپ در چندین جبهه داره با دموکرات ها می‌جنگه که دموکرات ها وقتی ازش من می‌خواستم راجع به جمهوری اسلامی سوال کنم میگفتن وقت ندارن و شاید هم واقعا چیزی برای گفتن ندارن در مورد جمهوری اسلامی. ضمن اینکه این دعواهایی که الان دولت ترامپ با دموکرات‌ها داره دعواهای بسیار جدی است. بخشایی از دولت فدرال رو دولت ترامپ میخواد بودجهشون رو قطع کنه که به طور سنتی این بودجه میرفت تو جیب دموکرات‌ها و الان اگه اون بخشا رو آقای ترامپ قطع بکنه بخشای بزرگی از دموکرات‌ها سردرگم خواهند شد، نمیدونن که قدم بعدی براشون چه خواهد بود. بنابراین در حالی که دنیا داره همه این اتفاقا میفته باید در نظر گرفت که اینجا دونالد ترامپ با چند جبهه در حال درگیری است. با این حال جمهوری خواهان علاقه داشتن راجبش صحبت کنن. سناتور ریک اسکات از ایالت فلوریدا با من صحبت کرد. خودش میلیونری است که خیلی نزدیک است با آقای ترامپ و وقتی ازش پرسیدم راجع به اظهارات خامنه‌ای که گفته است مذاکره با آمریکا عاقلانه و هوشمندانه نیست، ایشون گفت حرف خامنه‌ای ابلهانه است، از کلمه فولیش استفاده کرد و گفت این حرکت ابلهانه است. گفت این حرکتی که آقای ترامپ دارد می‌کند، این فشاری که دارد به جمهوری اسلامی می‌آورد در راستای فشاری است که در طول یک سال گذشته اسرائیل آورده است. حماس از بین رفته است، بیشتر نیروهاش، حزب الله به شدت تضعیف شده است. سناتور اسکات به من گفت بخش عمده‌ای از توان آمریکا باید برود الان سمت حوثی‌ها. این رو سناتور کریمر هم از حزب جمهوری‌خواه به من تکرار کرد و گفت مرحله بعدی رو در مقابله با جمهوری اسلامی رویارویی با حوثی‌ها می‌بیند. بنابراین الان کنگره به نظر میاد جمهوری‌خواهان منتظر قدم‌های بعدی ترامپ هستند، راضی هستند از اینکه فشار حداکثری رو بازگردونده است روی جمهوری اسلامی. به اظهارات آیت الله خامنه‌ای اهمیتی نمیدن. برای برخی از جمهوری خواهان واضح بود که این اتفاق میافتد، فرار رو به جلو، به خاطر که علاقه‌ای وجود ندارد در آمریکا برای مذاکره با رژیمی که بیشتر جمهوری خواهان میگویند ریاکار، فریبکار هست. و در نهایت هم به نظر میآید دموکرات‌ها فعلا انقدر در جبهه‌های دیگر با ترامپ درگیر باشن که فعلا وقت این رو نداشته باشن که بخواهند در مورد جمهوری اسلامی هم با ترامپ رویارو بشن. ممنونم از هر دو شما، آرش علایی در کنگره و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا به ما پیوسته. آقای کیان، اون روزهای اولی که آقای ترامپ حرف از مذاکره احتمالی زد و اون فرمان مربوط به بازگشت تحریم‌های حداکثری رو زد، یک سردرگمی به نظر هم در واشنگتن، هم در تهران، هم در سراسر دنیا وجود داشت که دقیقاً دولت او کجا ایستاده. الان که یکم گذشته، واکنش طرف ایرانی رو هم دیدیم، چقدر به نظرتون شرایط روشن‌تر هست؟ تهران و واشنگتن الان هر کدام کجا ایستادن؟ فرداد، من شما راجع به این موضوع چندین بار صحبت کردیم. وقتی که آقای ترامپ میگفتن که قصد من براندازی رژیم نیست، تغییر رژیم نیست، و ما هم تکرار میکردیم که اینها در حقیقت در قالب معمول دیپلماسی است که حرفای بسیار بسیار نرم زده میشه و شخصیت سیاسی مثل آقای ترامپ در حقیقت با دست دیگر اون چباق معروف رو حمل میکنه. بنابراین برای ما تعجبی نداره. ما از اولش هم میدانستیم که آقای ترامپ بخشی از صحبتاش رو با همون صحبتهای نرم ولی عمدتاً ایشان هویجی برای جمهوری اسلامی نداشته هرگز و نخواهد داشت.
اگر میخوایم ببینیم که عکس العمل جمهوری اسلامی نسبت به صحبت‌های آقای ترامپ چه بوده، به صحبت‌های خامنه‌ای گوش بکنیم که میگوید که نه، اون صحبت‌ها رو ما قبول نداریم که ایران خوب است و ایران بماند و میتونه که در رفاه زندگی کنه. نه، اونها رو برای مصلحت دیپلماتیک آقای ترامپ میگوید. نیت آقای ترامپ، من از طرف خودم صحبت میکنم، نیت آقای ترامپ این است که این خطر رو یک بار برای همیشه از صحنه منطقه و از صحنه دنیا برطرف بکنه. تمام همتش رو روی این کار گذاشته که این کار رو انجام بده و هیچ هدف دیگه ای هم نداره. البته باز هم میگیم اگر مذاکره صحبتش میشه، برای اینکه این یک جبر دیپلماتیکه، باید مذاکره صورت بگیره. همیشه هیچ وقت در مذاکره بسته نمیشه. ولی آقای ترامپ از اولش هم مصمم بوده که کمر جمهوری اسلامی رو بشکنه. کمر جمهوری اسلامی شکسته. اگه میخوایم باز هم نشانه هایی ببینیم، به قیافه چهره آقای پزشکیان نگاه بکنید که با چه فلاکتی میبینی که در کجا گیر کرده. نه راه پس داره، نه راه پیش. به قول خود آقای خامنه‌ای، آسمان و زمین به روی جمهوری اسلامی بسته شده. حرفایی که از تهران میشنویم به نظرتون بخشی از تاکتیک مذاکره احتمالیه یا واقعا خامنه‌ای فکر میکنید که حاضر نخواهد بود با ترامپ مذاکره کنه؟ ببینید، چه خامنه‌ای بخواهد مذاکره بکند، چه خامنه‌ای نخواهد مذاکره بکند، یک عامل بسیار بزرگی اینجا از بین رفته و اون عامل باور طرف مقابله. تا همین دوره اول آقای ترامپ هم حتی در سال 2018، خب ایشان قبل از اینکه برجام رو به دور بریزه تمام این مسائل رو بررسی کرده بود که باور کردن جمهوری اسلامی تا کجا امکان پذیره. من به شما عرض میکنم که به باور من آقای ترامپ دیگه باور نداشت که جمهوری اسلامی رو میشه بهش اطمینان کرد. شما وقتی مذاکره میکنید که به قول طرف مقابلتون تا حدی بتونید لااقل اطمینان داشته باشید، این باور به کلی از بین رفته. امروز تصمیم گیری سیاسی در ایالات متحده به باور من در قالبی انجام میگیره که هیچ اطمینانی به آنچه که جمهوری اسلامی قول بدهد وجود نداره. به همین دلیل یک تغییر کلی اتفاق افتاده. در دولت آقای بایدن اول یک بار هویج ارائه میشد به امید اینکه قولی که جمهوری اسلامی میدهد را اجرا کند. خبری نیست از هویج. از بار هویج دیگر خبری نیست. فقط چماق در کار است در سیاست آقای ترامپ و اون صحبت‌های به اصطلاح مهربانانش رو هم به حساب عرف دیپلماتیک بگذارید. ممنونم از شما. بیژن کیان، کارشناس امنیت ملی از اورنج کانتی کالیفرنیا با ما. در تازه‌ترین اعتراضات به احکام اعدام از جمله برای زندانیان سیاسی در ایران در ماه‌های گذشته، گروهی از فعالان مدنی از جمله آرش صادقی، حسین رزاق، جعفر پناهی و نرگس محمدی به همراه خانواده‌های زندانیان سیاسی مقابل زندان اوین تجمع کردند. همزمان اعضای کارزار سه‌شنبه‌ها علیه اعدام با اعتصاب غذا هشدار دادند که در صورت بردن پخشان عزیزی برای اجرای احکام، راهکارهای جدیدی رو برای مقابله با این حکم در پیش میگیرند. همینطور بیش از 30 نهاد مدافع حقوق بشر در خاورمیانه و شمال آفریقا هم با صدور بیانیه‌ای از قوه قضاییه جمهوری اسلامی خواستند احکام اعدام وریشه مرادی و پخشان عزیزی، دو زندانی سیاسی کرد و دیگر محکومان به اعدام در ایران از جمله بازداشت شدگان جنبش زن زندگی آزادی رو لغو کنند. همکارم شاهد علوی از استودیو دیگر ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. شاید بیشتر به ما بگو در مورد این موج اعتراضها و اینکه چقدر اصلا این صداها شنیده میشه در داخل دستگاه قضایی. فرداد اعتراضها به یک معنا بیشتر شده از این لحاظ که علیرغم اینکه وضعیت اقتصادی بحرانی هست، به لحاظ منطقه‌ای جمهوری اسلامی در وضعیت نامناسبی هست و فشار بین‌المللی هم زیاد شده، اما هنوز مسئله اعدام نکردن و مخالفت با اعدام مسئله‌ای هست که بخشی از افکار عمومی رو درگیر میکنه. اون بیانیه‌هایی که در خارج کشور نوشته میشه، تجمعاتی که برگزار میشه و مقاومتی که از داخل
زندان به عنوان سه‌شنبه‌های نبی ادامه داره، در کنار تجمع فعالین و خانواده‌ها که در واقع امروز روز سه‌شنبه مقابل زندان اوین بوده. اینها نشون میده که این اعدام به یک مسئله‌ای برای بخشی از افکار عمومی تبدیل شده، در حدی که دشواری‌های دیگر زندگی که پیچیدگیش بیشتر شده و سنگینیش رو شونه‌های مردم بیشتر شده، هنوز در حدی نیست که در واقع همه جامعه رو از این مسئله سیاسی و حقوق بشری دور بکنه. اینکه چقدر شنیده میشه خیلی نمیشه برآورد دقیقی ازش داشت، به خاطر اینکه در مواردی بوده در تاریخ معاصر در دوره جمهوری اسلامی که فشارهای افکار عمومی و اعتراضها در حدی سنگین بوده که برآورد دستگاه‌های امنیتی نشون داده که اعدام ممکنه هزینه ساز باشه. مواردی هم بوده که اینها با در واقع ضد خبر تولید کردن حساسیت جامعه رو به تدریج در یک بازه زمانی 6 ماهه 1 ساله گرفتن و جان در واقع زندانی رو گرفتن. منتها نکته‌ای که به نظر من قابل توجه هست به لحاظ بین‌المللی این هست که همزمان با این که در عرصه بین‌الملل جدای از سازمان حقوق بشری صداهای سیاسی در واشنگتن، در اتحادیه اروپا، در سایر کشورها متوجه برنامه هسته‌ای ایران هست، هیچ حرفی از حقوق بشر نیست. یعنی اون دغدغه‌هایی که در ایران وجود داره در کنار فشارهای اقتصادی و نگرانی از آینده ایران برای جامعه بین‌الملل به نظر میرسه هیچ اهمیتی نداره. یعنی ما میبینیم که مثلا در واقع گزارشگر ویژه امور ایران هم در مورد وریشه مرادی، پخشان عزیزی و البته 56 نفر هستن، فقط 2 نفر نیستن، بیانیه صادر میشه، حرف میزنن، صحبت میکنن. ایرانی ها تصاویرش داریم میبینیم، جای مختلف سعی میکنن تجمع بکنن، اما وقتی به در واقع دالانهای سیاسی میرسه به نظر میرسه این مسئله دنیا نیست، مسئله دنیا با جمهوری اسلامی نیست. از این لحاظ نگران کننده است، اما ادامه این صداها در داخل کشور میتونه این تأثیر رو بگذاره که حکومت احساس خطر بکنه و دستش در واقع زدن زیر پایه تنابدار احتمالاً بلرزه. ممنونم از تو همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دوشنبه از اسرائیل خواست در صورت عدم آزادی همه گروگانها تا ظهر شنبه از سوی حماس آتش بس رو لغو و جهنم به راه بندازه. ترامپ در نشست خبریش در کاخ سفید تاکید کرده که اسرائیل نباید آزادی گروگانها رو به صورت تدریجی بپذیره و هشدار داده که اگر این شرایط تا موعد مقرر برآورده نشه همه چیز تغییر میکنه. تهدید ترامپ بعد از اونه که حماس اعلام کرد به دلیل نقض آتش بس از سوی اسرائیل آزادی گروه بعدی گروگانها رو به تعویق انداخته. همزمان ساعتی پیش احمد الشر حاکم جدید سوریه در اظهاراتی که به صورت تلویزیونی پخش شد طرح دونالد ترامپ برای اخراج فلسطینی‌ها و تسلط بر نوار غزه رو جنایتی جدی و محکوم به شکست توصیف کرد. ترامپ پیشتر گفته بود که ایالات متحده قصد داره بعد از انتقال فلسطینیان غزه رو تصاحب کرده و توسعه بده، اما حق بازگشت به این منطقه رو برای فلسطینیان به رسمیت نخواهد شناخت. برخی کشورهای عرب با این طرح مخالفت کردند و هشدار دادند که چنین اقدامی میتونه پیامدهای خطرناکی برای منطقه داشته باشه. همزمان وزیر خارجه ایران هم در تماسی تلفنی با دبیر کل سازمان ملل خواستار واکنش شورای امنیت به طرح ترامپ برای در اختیار گرفتن غزه از سوی آمریکا شده. همکارم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، تصویر بیشتری و بزرگتری به ما بده که الان کشورهای مختلف، ایالات متحده، کشورهای عرب منطقه کجا ایستادن، به خصوص که الان پادشاه اردن هم در واشنگتن هست و داره با آقای ترامپ دیدار میکنه. فرداد، همزمان با اینکه ترامپ هر روز داره ابعاد جدیدی از برنامه خودش رو برای غزه ارائه میکنه، ما شاهد واکنش‌های تند و مخالفت شدید کشورهای منطقه خاورمیانه، مخصوصا کشورهای عرب و مسلمان هستیم و همچنین در غرب هم اکثریت کشورها و همچنین در سازمان ملل هم این مخالفت‌ها وجود داره. اوایل مشاوران و نزدیکان ترامپ میگفتن که ترامپ قصد بیرون کردن دائمی فلسطینیان از نوار غزه رو
نداره. اما حالا رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا در آخرین اظهاراتش تاکید کرده که طبق برنامه او فلسطینیان حق بازگشت به غزه رو نخواهند داشت. ترامپ همچنین اعلام کرده که ممکنه بخش‌هایی از غزه رو به کشورهای دیگه در خاورمیانه واگذار بکنه و فلسطینیان غزه هم باید به کشورهای همسایه منتقل بشن. این در حالیه که دو کشوری که ترامپ در نظر داره مثل اردن و مصر کاملا این پیشنهاد رو رد کردن. اما ترامپ هشدار داده که کمک‌های ایالات متحده آمریکا رو در صورت مخالفت به این دو کشور قطع خواهد کرد. میدونیم که ترامپ با پادشاه اردن هم دقایقی قبل در کاخ سفید دیدار کرده و قبل از این دیدار ترامپ به خبرنگاران گفت که فلسطینی‌ها قادر خواهند بود که در مکان امنی خارج از غزه زندگی بکنند. دونالد ترامپ همچنین در پاسخ به این که آمریکا با چه حق قانونی و اختیاری غزه رو تصرف خواهد کرد گفت که با اختیار ایالات متحده آمریکا. او همچنین در جریان دیدار با رئیس جمهور اردن اظهارات جدید دیگری هم در مورد غزه داشت که میتونیم بخشیش رو با هم ببینیم. چیزی برای خرید وجود ندارد. ما غزه را در اختیار خواهیم گرفت. دلیلی برای خریدش نیست. چیزی برای خرید وجود ندارد. این غزه است، یک منطقه جنگ زده. ما آن را تصرف خواهیم کرد، نگهش خواهیم داشت و رسیدگی خواهیم کرد. در نهایت هم به مرحله‌ای میرسیم که مشاغل زیادی برای مردم خاورمیانه ایجاد شود. این منطقه برای مردم خاورمیانه خواهد بود. اما من فکر می‌کنم که غزه می‌تواند به یک الماس تبدیل شود. می‌تواند یک دارایی فوق‌العاده ارزشمند برای خاورمیانه باشد و شما شاهد صلح خواهید بود. این تغییر صلح را به خاورمیانه خواهد آورد. غزه در وضعیت فعلیش هر 10 سال یک بار دچار همین مشکلات می‌شود. من سال‌هاست این وضعیت را دیدم. مرگ و ویرانی در غزه را. تمدن در آنجا نابود شده است، اما حالا تحول عظیمی در راه است. غزه رو به دریاست و می‌تواند به یک پروژه بزرگ توسعه اقتصادی تبدیل شود. این پروژه افراد زیادی را مشغول به کار خواهد کرد و همه هم از خاورمیانه خواهند بود. همچنین تو در مورد آتش‌بس در غزه حرف زدی. دونالد ترامپ گفته که او باور نداره که حماس گروگان‌ها رو آزاد بکنه. این حرف بسیار مهم هست به خاطر اینکه اون قبلا هشدار داده بود که اگر این اتفاق نیفته و همه گروگان‌ها آزاد نشن در غزه جهنم به پا خواهد شد. اما بیشتر اگه بخوام در مورد مخالفت‌های کشورهای منطقه و کشورهای اسلامی و جهانی در مورد مالکیت غزه حرف بزنم و طرح دونالد ترامپ تو به واکنش احمد شر رئیس جمهور جدید سوریه اشاره کردی. او اشاره کرده به اینکه این طرح یک جنایت جدی هستش و گفته که هیچ قدرتی نمیتونه مردم رو از سرزمینشون بیرون بکنه. همچنین کشورهای عربی این طرح ترامپ رو یک تهدیدی برای راه حل دو کشوری میدونن که کشورها خیلی سالهاست براش تلاش میکنن و همچنین میگن که این طرح میتونه عاملی باشه برای اینکه صلح در منطقه رو بیشتر شکننده تر و تهدید بکنه. همچنین عباس عراقچی هم که تو گفتی نامه‌ای فرستاده به آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل، گرچه این نامه میتونست به ریاست خود شورای امنیت هم که این ما چین هست ارسال بشه، ولی خب این نامه به آنتونیو گوترش ارسال شده و گفته که این طرح ترامپ تهدیدی علیه صلح جهانی هست و باید شورای امنیت هرچه زودتر واکنش فوری نشون بده. همچنین عراقچی گفته که با وزرای خارجه کشورهای اسلامی تماس گرفته و خواستار برگزاری نشست اضطراری سازمان‌های اسلامی شده. همچنین اتحادیه عرب رئیسش اعلام کرده که به دنبال طرحی هست برای مقابله با این تصمیم دونالد ترامپ. دبیر کل اتحادیه عرب گفته که کشورهای عربی از خاک فلسطین کوتاه نخواهند اومد و همچنین باید بگم که واکنش‌های بین‌المللی همچنان داره تند ادامه پیدا میکنه، از جمله اولاف شولز صدر اعظم آلمان که این پیشنهاد رو یک رسوایی و نقض قوانین بین‌المللی دونسته. چقدر این طرح آقای ترامپ با واکنش‌های متفاوتی روبرو شده اونجا در سازمان ملل، به خصوص مریم، در مورد اینکه فلسطینیان ساکن غزه رو بخوان انتقال بدن به جای دیگری مثل اردن یا مصر؟
یک چیزی که من خیلی از دیپلمات ها میشم در سازمان ملل اینه که میگن آقای دونالد ترامپ با سابقه ای که در املاک داره و این سابقهش داره خودش روز به روز بیشتر نشون میده و اینکه داره با سرزمین فلسطینیان با غزه هم مثل یک بنگاهی رفتار میکنه و فکر میکنه یک قطعه زمین هست که میخواد اونو بخره و آبادش بکنه و کشورهای عربی مخصوصا در سازمان ملل دیپلمات هاشون بسیار عصبی هستن و از این حرف و همواره دارن تلاش میکنن که به شورای امنیت سازمان ملل فشار بیارن که هرچه زودتر ایستادگی بکنه. اما از یک طرف روسیه در شورای امنیت سازمان ملل خیلی داره عادی‌تر رفتار میکنه با این قضیه و میگه که باید دونالد ترامپ طرح کاملش رو ارائه بکنه تا ما بدونیم که دقیقاً چه جزئیاتی در این طرح نهفته شده و اون زمان خواهد بود که کرملین واکنش نشون خواهد داد. مثلا میگن اگر بخوان خیلی زودتر واکنش نشون بدن این توافقی که امکان داره میان اوکراین و روسیه انجام بشه هم به خطر بیفته. به همین دلیل زیاد ابراز نظر نمیکنن. اما چین که این ماه ریاست شورای امنیت رو هم بر عهده داره در این مورد کاملا مخالفت نشون داده و گفته که هیچ کشوری نمیتونه مردمی رو از سرزمینشون بیرون بکنه و همچنین کشورها به شدت دارن این موضوع رو برجسته میکنن فرداد که این طرح دونالد ترامپ کاملا برخلاف قوانین بین المللی هست و نباید قدرتمندترین رهبر جهان در مورد بیرون کردن مردمی از سرزمینشون اینقدر راحت صحبت بکنه. به هر حال واکنش ها همچنان ادامه داره. ممنونم از تو. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ما. غسان آشور تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از بوستون به ما پیوسته. آقای آشور، این دیدار آقای عبدالله پادشاه اردن با رئیس جمهوری آمریکا شاید یه تصویر اولیه به ما داد که کشورهای عرب منطقه کجا ایستادن. به خصوص اردن خب موضعش بسیار مهم هست، همسایه هست با اسرائیل، خودش همین الان هم میزبان تعداد زیادی از فلسطینیان هست. از لحن و ادبیاتی که در اتاق بیضی بین او و آقای ترامپ شنیدیم، فکر میکنید که چقدر اصلا طرح اولیه آقای ترامپ ممکنه خریداری داشته باشه در منطقه؟ بالطبع خریدار نداره. حالا شخصی مثل شاه اردن یا حتی رئیس جمهور مصر وقتی با خود ترامپ صحبت میکنن احتمالاً بسیار با ادب هستن و به طور مستقیم مثلا نمیان بگن که ما این رو احمقانه میبینیم و اصولا خلاف قوانین بین المللی هم هستش، ولی به طور احتمالاً مؤدبانه این رو رد میکنن بخاطر اینکه میدونن ترامپ احتمال داره که واکنش یا عکس العمل شدیدتری نشون بده. تا اینجای کار به نظر میاد که آقای ترامپ از کنترل خارج هست و اصلا نمیتونه چه حرفی داره میزنه. یعنی حتی اگر کشوری مثل اردن یا مصر بیان موافقت بکنن بگن بیارید این فلسطینی ها رو، قضیه منتقل کردن اینها سالها طول خواهد کشید. قضیه در واقع بازسازی این منطقه سالها طول خواهد کشید و اصولا باعث خواهد شد که قبل از اینکه این اتفاقات بیفته باعث میشه که مثلا قضیه صلح بین مصر و اسرائیل مطرح بشه که بر اساس اون قرارداد احتمال زیاد منتفی خواهد شد. یعنی اگر غزه‌ای وجود نداشته باشه مرز بین مصر و اسرائیل عوض میشه و تأثیرش بر مصر انقدر زیاد خواهد بود که احتمالاً اون توافق صلحش باید دوباره کار بشه بین اسرائیل و مصر. بنابراین تأثیرش وسیع‌تر از این هستش که مثلا بیایید 2 میلیون نفر رو منتقل بکنیم. به خاطر همین هم هستش که اصولاً انجام این کار حتی اگر موافقت میکرد کشورهای همسایه هم امکان پذیر نبود. مسئله بعدی این هستش که اصولاً اسرائیلی ها ظرف 1.5 سال تقریباً غزه رو بمباران کردن، تمام ساختمان ها رو و تأسیسات رو از بین بردن، بیشتر از 50,000 نفر اکثریتشون غیر نظامی کودکان و زن کشتن. با وجود این مردم غزه به طرف مرز مصر یورش نبردن. یعنی اگر جای دیگر این اتفاق بیفتاد احتمال زیاد مردم به طرف مرز جلوش می‌بردن و خارج می‌شدن، ولی شاهد بودیم که این اتفاق نیفتاد. برای این واضح هستش که اینها نمی‌خوان از غزه خارج بشن. نیست که میتونستند و نکردن. نه خب مصری‌ها هم مرز رو بسته بودن سمت اسرائیلی که تقریبا غیر ممکنه، سمت فقط یه گذرگاه رفح هست اونم که مصری‌ها اجازه عبور نمیدادن. بله، مصری ها مرز در واقع گذرگاه اصلی رو بسته بودن ولی بیانها باز بود. اینها قدرت اینو نداشتن که اون چند ده کیلومتر بیابان رو مثلا کیلومترها رو کاملا ببندن
خاصتا اینکه اون مناطق بین اسرائیل و غزه بین و مصر در کنترل اسرائیل بود. اون در واقع خط فیلادلفیا هستش و به راحتی میتونستن به اون منطقه منتقل بشن و از اونجا به مصر برن. اصولا در واقع اصلا سعی هم نکردن که به اونجا برن و این تمایل در فلسطین صفر هستش برای خروج. حالا اگر مثلا به مصری‌ها یا اردنی‌ها بیان خانه‌های جدید برای اینها بسازن و اینها رو منتقل کنن، احتمالاً تعدادی از اینها منتقل خواهند شد، اما تعداد بسیار زیادی هم باقی خواهند موند. از طرف دیگه این هستش که اصولا کشورهای منطقه مثل مصر یا عربستان سعودی یا اردن و حتی عربستان سعودی شهروندان خودشون بسیارشون خانه‌های مناسب ندارن. یعنی اگر قرار بود خانه‌های مناسب اونطوری که آقای ترامپ میگفت که اینها برای فلسطینی‌ها بسازن، اول برای شهروندان خودشون میساختن. برای این کل قضیه به نظر میاد فقط در راستای تشویق اسرائیلی‌ها، ایجاد در واقع مغالطه برای امتیازگیری از طرف ترامپ و از طرف اسرائیل داره انجام میشه. در واقع حتی در درون اسرائیل وقتی اول آقای ترامپ اومد این صحبت‌ها رو کرد، می‌بینیم نماینده اینها در سازمان ملل گفت که خروج فلسطینی‌ها از غزه در واقع تویی خواهد بود. یعنی اینها خودشون اگر خواسته باشن برن. یعنی حتی خود اسرائیلی‌ها شوکه شده بودن حرفایی که میزد که خلاف قوانین بین‌المللی هستش. برای این خود اینها اومدن در واقع نمایندگان رسمی اینها در سازمان ملل میاد میگه که ما اینها رو نمیخوایم با اجبار مجبور بکنیم از اینجا خارج بشن. ممنونم از شما. غسان آشور، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از بوستون با ما. رئیس جمهوری آمریکا در گفتگو با برت بر مجری فاکس نیوز گفته شاید اوکراین روزی به بخش از روسیه تبدیل بشه، اما در هر صورت آمریکا پولی که به اوکراین کمک کرده رو پس میگیره. دونالد ترامپ در آستانه دیدار معاونش جی دی ونس با ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین با اشاره به مواد معدنی کمیاب اوکراین گفته کیف میتونه کمک‌های واشنگتن رو با منابع طبیعیش از جمله مواد معدنی کمیاب جبران کنه. ترامپ به دنبال پایان سریع جنگ بین روسیه و اوکراین، در حالی که زلنسکی از کاخ سفید میخواد تضمین‌های امنیتی قاطعی رو در چارچوب هر توافق صلحی ارائه بده. اونا ممکنه به توافقی برسن یا نرسن، ممکنه روزی بخشی از روسیه بشن یا نشن، اما در هر صورت من گفتم که ما این پولا رو پس میگیریم. به اوکراینیا گفتم معادل هزینه‌ای که کردیم یعنی 500 میلیارد دلار مواد معدنی کمیاب می‌خوایم و اونها هم با اصل درخواست موافقت کردند. در نتیجه حداقل ما احساس حماقت نخواهیم کرد. در غیر این صورت احمق هستیم. بهشون گفتیم مجبوریم، ما باید یه چیزی به دست بیاریم چون نمیتونیم به پرداخت این پول ادامه بدیم. اردوان روزبه از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. اردوان، این چیزی نیستش که آقای زلنسکی در آستانه دیدار با معاون آقای ترامپ بخواد از او بشنوه؟ در واقع اصلا هیچ کدوم از این مواردی که داریم میشنویم اون چیزهایی نیستش که پیش از این حتی ولادیمیر زلنسکی امیدوار بود که با دولت آمریکا بتونه توافق کنه. به خاطر بیاریم پیش از این، یعنی در واقع قبل از انتخاب آقای ترامپ، ولادیمیر زلنسکی تاکید کرده بود طرح صلحی رو داره که به طور محرمانه نگه داشته و تلویحاً اشاره کرده بود که آقای ترامپ هم با این موافقه و به همین دلیل هستش که امیدوار بود بعد از این با داشتن دست پر حتی حمله به بخش از خاک روسیه بتونه طرح صلحش رو مطرح کنه. اما آقای ترامپ دقیقاً نقطه مقابل آقای بایدن هستش. آقای بایدن با تاکید بر اینکه این کمک به حق تعیین سرنوشت یک مردم هستش، به هیچ وجه در ارتباط با مسئله بازگشت یا موارد اقتصادی این کمک‌ها طرح موضوع نکرده بود. همونجور که می‌دونیم در روند کمک به اوکراین دولت آمریکا در کنار اروپا از صادرات موشک و تجهیزات و همچنین هواپیمای F-16 همکاری کرده بود. اما حالا آقای ترامپ قبل از هر چیزی گویی که مذاکرات صلح رو موفقیت آمیز میدونه و نقش آمریکا رو نقش کلیدی میدونه و حتی اشاره میکنه که تقریبا دولت آقای زلنسکی قبول میکنه که به جای 300 میلیارد کمکی که بهش شده 500 میلیارد پول پس بده در قبال نفت، گاز و خاک‌های کمیاب. اما در نهایت روشن نیستش که پس از این دیدار معاون آقای ترامپ یعنی آقای ونس و آقای زلنسکی دقیقاً قرار هستش طرح صلح که پیش از این حدود 3 ماه پیش مطرح شده بود چطور پیش بره. سخنگوی وزارت خارجه روسیه هم در مصاحبه‌ای گفته بود آن چیزی که دونالد ترامپ داره میگه در واقع همون چیزی است که ما هم نظرمونه. اما رئیس جمهور لهستان پس از این صحبت‌ها با ابراز نگرانی تاکید کرده بود که هیچ وقت
خاک اوکراین هیچ بخشیش نباید به دست روسیه برسه و روسیه هیچ وقت نمیتونه در این خاک بمونه. حالا باید دید که بعد از این مذاکرات دقیقاً نحوه برخورد چه خواهد بود. به دلیل اینکه آقای ترامپ میگه اصلاً براش مهم نیستش که بیزنس یا کسب و کار یا کار معامله انجام بشه یا اینکه حتی به خاک اوکراین به روسیه متصل بشه. برای اون مهم اینه که چه اتفاقی در زمینه اقتصادی میفته. کارشناسان بر این باور هستند که دو نگاه متفاوته بین نگاه بایدن و ترامپ رویکرد اقتصادی داره با آن چیزی که امروز در جنگ اوکراین امیدوار بودن که بتونه به نفع اوکراین تموم بشه. این رویکرد اقتصادی که میگی خیلی عیان هم هست. همین الان هم آقای ترامپ گفته که قرار هست وزیر خزانه‌داری آمریکا رو روانه کیف بکنه، چون گفته خیلی چیزی دست آمریکا رو نمیگیره به خاطر کمک‌هایی که به اوکراین میکنه. میدونیم که او قبلا هم منتقد کمک‌های سخاوتمندانه آمریکا بود، اما اینکه بگه شاید روزی اوکراین بخشی از روسیه بشه، فدراسیون روسیه بشه، خیلی متفاوت هست با جریان اصلی سیاست خارجی آمریکا در مقابل جنگ اوکراین و روسیه که به خصوص در 4 سال گذشته شاهدش بودیم. همینجوره دقیقاً همین شرایط فعلی هستش. ما اینو میدونیم با توجه به وضعیت موجود اصلاً افق روشنی وجود نداره. یادمون باشه از روز اول جنگ که آغاز شد حمایت گسترده ایالات متحده آمریکا و همراهی اتحادیه اروپا با کمک‌هایی که به هر حال اتحادیه اروپا امیدوار بوده که ایالات متحده به ناتو انجام بده و اینکه مرزهای روسیه رو اجازه ندن گسترش پیدا کنه. حالا نقطه مبهم در اینجاست که آقای ترامپ ایده‌ای در ارتباط با حفظ این مرزهای اتحادیه اروپا نداره. یعنی در واقع بخشی از این کار رو به نظر میرسه که متوجه خود اروپایی‌ها میدونن. البته ساعتی پیش از این هم اتحادیه اروپا زلنسکی با تاکید بر اینکه با همراهی اروپا و اتحادیه اروپا ممکنه بتونه خودش تامین کننده این شرایط باشه، به نظر میرسه ابهام بزرگتری است به دلیل اینکه در حال حاضر 1/5 خاک اوکراین در دست روسیه است. یادمون باشه روسیه بخشای کلیدی رو در مناطق مختلف از زاپاروژیا تا مناطق شرقی رو در حال حاضر در دست داره و این مناطق در حال پیشروی هستش. امید عمده اوکراین در پیشروی در خاک روسیه این بود که به موقع با کمک‌های موشک‌های دوربرد که بتونه در عمق خاک روسیه عمل بکنه مانور بیشتری داشته باشه تا در روز مذاکره بتونه دست پرتر ظاهر بشه. اما حالا به نظر میاد همه بحث‌ها که آمریکا داره اینه که میخواد متوجه بشه دقیقاً این 500 میلیارد پولی که آمریکا مدعی هست به هر حال معتقده که باید پس داده بشه چطور برمیگرده و خیلی با جمله که آقای ترامپ داره میگه خیلی براش اهمیتی نداره که آیا اوکراین بخش از خاک روسیه خواهد شد یا خیر و آیا توافق و معامله‌ای صورت خواهد گرفت یا نه. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از مرکز واشنگتن دی سی. قبل از اینکه بریم سراغ مهمان بعدی اجازه بدید برای لحظاتی بریم به بیرون کاخ سفید، جایی که پادشاه اردن ملک عبدالله و دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دیداری با هم داشتن. بعد از این دیدار حالا ملک عبدالله داره کاخ سفید رو ترک میکنه. همطور که بهتون گفتم دونالد ترامپ با پادشاه اردن دیدار کرد. نشستی در بحبوحه این تنش‌های فزاینده در خاورمیانه به ویژه در غزه. آقای ترامپ یه بار دیگه پیشنهاد بحث برانگیزش رو امروز درباره اسکان فلسطینیان در کشورهای همسایه از جمله همین اردن که پادشاهش به واشنگتن اومده و همینطور مصر مطرح کرد. پیشنهادی که قبل از این هم با واکنش‌های محتاطانه عمان و قاهره روبرو شده بود. در مقابل ملک عبدالله هم تاکید کرد که تصمیم گیری درباره آینده فلسطینیان نباید بدون مشورت با کشورهای منطقه انجام بشه و خیلی دیپلماتیک گفت که ترجیح میده که پیش از هر نوع اقدامی منتظر طرح مصر هم بمونه. اما در اقدامی بشردوستانه پیشنهاد داد که 2000 کودک بیمار از غزه برای درمان به اردن منتقل بشن، حتی حرکتی که ترامپ اون رو زیبا توصیف کرد. هنوز ابهامات زیادی در مورد طرح آقای ترامپ برای خارج کردن یا اسکان فلسطینیان ساکن غزه در کشورهای دیگر منطقه از جمله مصر و اردن و حتی عربستان سعودی وجود داره. میدونیم که بسیاری از کشورهای منطقه تقریبا همه اونها با این طرح مستقیم و غیر مستقیم
مخالفت کردند. حتی اظهارات جنجالی آقای نتانیاهو در مورد اینکه عربستان سعودی شاید بتونه مأمنی برای فلسطینی‌ها باشه با واکنش بسیار تند پادشاهی سعودی روبرو شد. وزیر خارجه اردن رو دیدید که همین لحظات پیش از کاخ سفید خارج شد. انتظار داریم که خود ملک عبدالله هم تا لحظاتی دیگه، بله تصویرش رو می‌بینید، با آقای ترامپ خداحافظی بکنه. همراه با ولیعهد اردن دارن کاخ سفید رو ترک میکنن. این دومین دیدار یک رئیس دولت خارجی با آقای ترامپ هست بعد از دیدار نتانیاهو که همین چند روز پیش صورت گرفت. شاید نشانی از اینکه چقدر موضوع خاورمیانه برای دولت جدید آمریکا مهم هست که دو رهبری که تا این لحظه با او دیدار کردن، یکی نخست وزیر اسرائیل و دیگری پادشاه اردن بوده. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیرون کاخ سفید. خب اجازه بدید برگردیم به داستان حمایت‌های یا عدم حمایت‌های ایالات متحده آمریکا از اوکراین. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا، به ما پیوسته. آقای سمی، می‌دونیم که آقای ترامپ مخفی نکرده بود در قبل از اینها هم که خواهان این هستش که کمک‌های سخاوتمندانه آمریکا به اوکراین معنا و مفهومی داشته باشه و بازخوردی داشته باشه. الان داره وزیر خزانه داریش رو روانی میکنه و حتی فراتر از اون در مصاحبه با فاکس نیوز حرف از این میزنه که شاید اوکراین روزی خاک روسیه بشه. نمیدونه. چطور میبینید رئیس جمهوری ایالات متحده آمریکا رو؟ آیا داریم برمیگردیم به دوران پیش از جنگ جهانی دوم و نقشی که آمریکا بازی میکرد؟ با درود به شما جناب فرزاد گرامی و مردم عزیز ایران. بله، متاسفانه ما الان در یک منطقه‌ای قرار گرفتیم که دولت ایالات متحده فقط و فقط به دنبال زورآزمایی اقتصادی افتاده. البته این رو هم عرض بکنم، آقای ترامپ به صورت اخلاقی و اصلا خلقیت ایشون این هست که از خاستگاه اقتصادی همه مذاکره ها رو آغاز بکنه. از قدیم هم ایشون گفته بود که اوکراین بایستی یه چیزی در قبال این کمک‌های ما به ما بپردازه. اون چیزی که الان حائز اهمیت هست اینه که روسیه داره دون میپاشه برای رئیس جمهور امریکا. همین دقایقی پیش دیدیم که رئیس شورای عالی امنیت ملی امریکا اعلام کرد که یکی از گروگان‌های امریکایی که در روسیه بوده داره آزاد میشه و به همراه نماینده ویژه آقای ترامپ در خاورمیانه آقای استیون ویتکاف داره مسکو رو ترک میکنه. پس نشانگر این هست که مسکو علاقه داره در پیامد صحبت‌های آقای ترامپ که حتی اوکراین هم ممکنه یه بخشی از روسیه بشه، داره این رو بیشتر تشویق میکنه و میخواد که آقای ترامپ روی اون نقطه نظر خودش بمانه. من فکر میکنم این یه مقداری خطرناک باشه برای ایالات متحده، برای اینکه همپیمانان اروپایی امریکا که اونها هم سرمایه‌گذاری‌های هنگفتی در اوکراین داشتن رو اونها نتونن تحمل بکنن که آقای ترامپ به همین راحتی بخواد اوکراین رو تقدیم روسیه بکنه. آقای سمی، اگر این حرفا درست باشه، خب به نظر میسه که حمایت آمریکا واقعا از اوکراین خیلی متحول خواهد شد در مقایسه با دولت قبلی. آیا طبیعی به نظرتون خواهد بود که بپذیریم احتمالاً در یک مذاکره و توافق احتمالی بخشی از اوکراین از بین خواهد رفت، از دست خواهد رفت، به دست روسیه میفته؟ ترامپ قبل از اینی که مراسم تحلیفش برقرار بشه گفته بود که ما حاضریم پیشنهادی به روسیه و اوکراین بدیم که در اون شرایط پیوستن اوکراین به سازمان ناتو برای حداقل 20 سال به تعویق بیفته، پیوستن اوکراین به اتحادیه اروپا فلفور انجام بشه و هر کسی هم هر چی زمین به دست آورده تا الان مال خودش، فقط به همه برن خونه هاشون، جنگم تمام بشه. من فکر میکنم ترامپ از این نقطه نظر میخواد شروع بکنه، اما اون چیزی که شما در گزارشتون فرمودید، رئیس جمهور لهستان و سایر کشورهای اروپایی این رو بر نخواهند داشت که بخوان اون چه که پوتین به زور از اوکراین به دست آورده رو دو دستی تقدیمش بکنن. پس من فکر میکنم که همه اینها ضمناً باید با انتخابات چند هفته آینده آلمان هم منتظر باشیم ببینیم کدام دسته اونجا برنده میشن. اگر دست راستی ها برنده بشن، خب دست آقای پوتین و آقای ترامپ بازتر خواهد بود. اگر میانه روها و چپی ها برنده بشن،
اون یه مقداری مسئله رو بغرنج میکنه و من فکر میکنم آزادی عملی که آقای ترامپ خواهد داشت از بین خواهد رفت. با در نظر گرفتن اینه که فرانسه هم هیچ رقم حاضر نیست که به پوتین برگ برنده ای. ممنونم از شما. شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ما. و همونطور که احتمالاً در زیرنویس برنامه هم دیدید، قرار هست جدی ونس معاون آقای ترامپ با آقای زلنسکی در حاشیه اجلاس امنیتی مونیخ در همین آخر هفته پیش رو ملاقات بکنه. طبیعتاً اون رو هم برای شما پوشش خواهیم داد. شاید کنفرانس امنیتی مونیخ برای بیننده‌های ما هم اهمیت بیشتری امسال داشته باشه با توجه به اینکه چند چهره سرشناس ایرانی از جمله شاهزاده رضا پهلوی و مسیح علی نژاد و علی احساسی نماینده ایرانی تبار پارلمان کانادا هم در اون حضور دارن. احمد صمدی از اونجا روز جمعه، شنبه و یکشنبه برای ما گزارش خواهد داد. ممنونم از اینکه بیننده 24 بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید.